سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با پیرامون تقویت کبد، پیشگیری از بیماری هایی که کبد رو تهدید میکنه و اینکه چه مواد غذایی به سلامتی کبد و پیشگیری از بیماری ها کمک میکنه ویدیو رو براتون تهیه میکنیم که امیدواریم از تماشای اون خوشتون بیاد. اون رو لایک کنید و با خویشاوندان خودتون هم سهیم بشید. همینطور فراموش نکنید که از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید. مسلماً بهترین روش برای مبارزه با بیماری کبد در صورت امکان جلوگیری از بیماری است. کبد عضو بسیار مهمیه که عملکردهای زیادی برای زنده ماندن بدن انسان انجام میده. اجزای رژیم غذایی برای کبد سالم یا بیمار ضروری است و میتونه مفید یا مضر باشه. پس خیلی مهمه که انتخاب درست رژیم غذایی رو در اولویت زندگی خودمون قرار بدیم. غذاهایی مانند غذاهای گیاهی که قسمت اساسی از رژیم غذاییمون رو تشکیل میدن و همینطور شامل ترکیبات مختلفی که ارتباط تنگی با سلامت کبد دارن بهترین رژیم غذایی است. همینطور امروزه ثابت شده که گیاهان غذایی میتونن از نظر تغذیه‌ای و دارویی از بیماری کبد پیشگیری بکنند. در اینجا لیستی از غذاها و میوه‌ها و همینطور غلاتی رو برای شما فراهم کردیم که امیدواریم با تماشای این ویدیو به کارگیری و مصرف این رژیم غذایی از کبد خودتون محافظت کرده و بتونید که کبد خودتون رو تقویت بکنید. اولین سبزی چغندر هستش. چغندر به صورت سنتی به عنوان دارویی برای فعالسازی آنزیم‌های کبد و افزایش صفرا مورد استفاده قرار میگیره که به عملکرد سمزدایی کبد کمک شایانی میکنه. چغندر یا لبو حاوی مقدار زیادی بتالین و سایر ترکیباتی است که اثبات شده التهاب رو در کبد کاهش میده. همینطور از استرس اکسیداتیو محافظت میکنه و خطر آسیب کبدی رو کاهش میده. سبزی بعدی کلم بروکلی است. اگه میخواهید کبد خودتون رو سالم نگه دارید، سبزیجات زیادی به رژیم غذایی خودتون اضافه کنید. کلم بروکلی میتونه بخشی از این استراتژی باشه. برخی مطالعات ثابت کرده که غذای همراه با سبزیجات در برابر بیماری کبد چرب غیر الکلی محافظت میکنه. همینطور کلم بروکلی گیاهی است که نه تنها به کاهش وزن کمک میکنه بلکه در صورت بیماری کبد چرب از اون محافظت خواهد کرد. گیاه بعدی هویج سرشار از ویتامین A هست که از کبد شما در برابر بیماری ها محافظت میکنه. مواد بتا کاروتن و گیاه فلانوئیدهای موجود در هویج به طور کلی به عملکرد کلی کبد کمک شایانی میکنه. همینطور سبزیجات هست. سبزیجات با برگ سبز مانند اسفناج، سبزی خردل و غیره به دلیل داشتن آنتی اکسیدان و ویتامین از مشکلات کبد چرب جلوگیری میکنه. همینطور برای داشتن یک کبد عالی باید در رژیم غذایی روزانه خودتون یک فنجان سبزیجات برگدار رو میل بکنید. سبزی بعدی کلم پیچ هست. رادیکال های آزاد مولکول هایی هستند که میتونن به سلول های شما آسیب برسونند و مشکلاتی از جمله بیماری کبد ایجاد کنند. موادی به نام آنتی اکسیدان میتونه به خلاص شدن از اونها کمک بکنه. کلم پیچ و سبزیجات برگدار سبز مانند مثل اسفناج و لوبیای سبز مملو از آنتی اکسیدان هستند. همینطور این سبزیجات دارای فیبر و سایر موادی هستند که کبد رو محافظت کرده و باعث کاهش کلسترول و چربی در بدن هم میشوند. مواد زمینی شیرین هست. سیب زمینی شیرین به آسیب کبدی در اصل مصرف بیش از حد الکل کمک میکنه. طبق مطالعه‌ای که انجام شده، آنتوسیانین موجود در سیب زمینی شیرین با بهبود آسیب کبدی ناشی از الکل در ارتباطه. همینطور سیب زمینی شیرین ممکنه به تنظیم قند خون هم کمک بکنه. مواد بعدی یامز هست. یام منبع خوبی از فیبر، پتاسیم، منگز، مس و آنتی اکسیدا هستند. یام با فواید مختلف سلامتی در ارتباط و ممکنه سلامت مغز رو هم تقویت بکنه، التهاب رو کاهش بده و کنترل قند خون رو بهبود ببخشه. سبزی بعدی کلم بروکسل هست. یک مطالعه جدید ثابت کرده که سبزیجات برگ سبز مانند گل کلم
و جوانه بروکسل حاوی ترکیبی به نام ایندول هستند که پیشگیری از بیماری کبد چرب غیر الکلی کمک بکنند. مواد بعدی آووکادوست. آووکادو سرشار از چربی‌های سالمه و تحقیقات ثابت کرده که آووکادو حاوی مواد شیمیایی است که ممکنه آسیب کبدی رو کند بکنه. همینطور آووکادو غنی از فیبره که میتونه به کنترل وزن هم کمک بکنه. مواد بعدی موز هست که دارای پتاسیم خیلی زیاد هست. سطح پایین پتاسیم ممکنه به بیماری کبد چرب غیر الکلی مرتبط باشه. برای همین موز منبع غنی از پتاسیمه و میتونه میوه خوبی در رژیم غذاییتون انتخاب بشه. میوه بعدی گیلاس هست. گیلاس دارای خواص ضد التهابی است. پلیفنول ها آنتی اکسیدهای قوی قدرتمندی هستند که تصور می شود در برابر سندروم متابولیک بیماری های قلبی عروقی و بیماری کبد چرب غیر الکلی محافظت کننده هستند. میوه بعدی انجیر هست. انجیر به دلیل خاصیت آنتی اکسیدانی و محافظت کبدی در مدیریت مشکلات کبدی مفیده. همینطور آنتی اکسیدهای موجود در انجیر با رادیکال های آزاد مبارزه میکنه و از آسیب سلول های کبدی جلوگیری میکنه. میوه بعدی لیمو هست. لیمو سرشار از ویتامین C هست و از کبد در برابر آسیب اکسیداتیو محافظت میکنه. همینطور توصیه شده که هر روز صبح لیمو رو در آب گرم بچلانید و ناشتا قبل از صبحانه میل کنید. میوه بعدی پاپایا هست. پاپایا یکی از منابع مهم غذایی برای کاروتینوئیدها از جمله ویتامین B و لیکوپنه. کبد محل اصلی ذخیره‌های کاروتینوئید هاست. آنتی اکسیدهای قدرتمند موجود در غذاست و این ترکیب به کاهش نتایج استرس اکسیداتیو تولید شده در کبد کمک شایانی میکنه. میوه بعدی انار هست. انار دارای محتوای بالایی از پلیفنله و به دلیل قابلیت‌های آنتی اکسیدانی مشهوره. به طور خاص انار به عنوان کاهش استرس اکسیداتیو شناخته میشه. همینطور نقش موثری در انسداد بیماری‌هایی مانند بیماری‌های کبد چرب داره. میوه بعدی هندوانه است. هندوانه به کبد کمک میکنه تا آمونیاک و ضایعات حاصل از هضم پروتئین رو تخلیه بکنه که این باعث میشه فشار کلیه ها کاهش پیدا بکنه. در حالی که مایعات اضافی رو از بین میبره، هندوانه سرشار از پتاسیم یک الکترولیت طبیعی عالی است و به تنظیم عملکرد اعصاب و عضلات در بدن کمک میکنه. گیاه بعدی عصاره جوانه جو هست. این گیاه با کاهش پاسخ التهابی و آسیب کبد چرب الکلی در موشها نتایج مهمی رو به همراه داشته. بر اساس این آزمایش عصاره جوانه جو میتونه پتانسیل بهبود آسیب مزمن کبد ناشی از الکل رو برطرف بکنه. مواد بعدی غذاهای غنی از فیبر هست. سعی کنید غذاهای غنی از فیبر بخورید که به کبد شما کمک بکنه تا در سطح بهینه‌سازی اون در کنار کبد شما باعث تقویتش بشه. همینطور میوه ها، سبزیجات، نانهای سبوسدار، برنج قهوه‌ای و غلات میتونن نیازهای فیبر بدن شما رو برطرف بکنن. فراموش نکنید که آب زیاد بنوشید تا از کمبود آب در بدن جلوگیری بشه و به عملکرد بهتر. مواد بعدی بلغور هست. بلغور یا همون جو دوسر راهی آسان برای افزودن فیبر به رژیم غذایی است. فیبر ابزاری مهم برای هضم غذاست و فیبرهای خاص مانند جو دوسر به خصوص برای کبد مفید می باشند. جو دوسر سرشار از ترکیباتی به نام بتاگلوکانه. همینطور که یک مطالعه در سال 2017 ثابت کرده بتاگلوکان ها از نظر بیولوژیکی در بدن بسیار فعال هستند. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید، اونو با دوستان و عزیزان خودتون هم سهیم بشید و فراموش نکنید که از ویدیوهای دیگر کانال ما هم بازدید کنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.